خسته نباشی مادر. خوش اومدی پسرم. مادر ببین اینا رو میذارم اینجا، یادت باشه جای دیگه نذاریشونا. باشه نمیذارم، ولی خب اینا چیه؟ عمو حسین نامه‌هایی رو که هولیا و رجب واسه هم نوشته بودن پنهان کرده بوده. اونا تو این چند سال از حالا هم بیخبر بودن. تو هر شری خیری هست. یعنی چی؟ اگه عمو حسین نامه ها رو قایم نمی‌کرد شاید اشتباه تو هم فراموش میشد و جبران نمیشد. خدا رو شکر اون کریمه، برای جبران خطاهام راههای زیادی گذاشته. راستی تا 1-2 ساعت دیگه برمیگردم مادر. کجا میری؟ برای گرفتن افه راهی به ذهنم رسیده. خدایا شکرت. بفرمایید آقا. سلام، ببخشید اینا چنده؟ 10 میلیون لیره. یه دسته لطف کنید. چشم. بفرمایید. دست شما درد نکنه. خواهش میکنم. دلم خیلی برات تنگ شده بود. چه خوب شد که دیدم. منم همینطور. ممنون. دیر رسیدی. چقدر عوض شدی. آره تو نباید از دستش عصبانی بشی. خیلی غیر منتظر. آدمی مثل تو که یه دزده نمیتونه وارد دنیای همچین دختری بشه. منم همین. اون درک نمیکنه، نمیتونه مسائل رو نادیده بگیره. همه که مثل من نیستن. بله اون مثل تو نیست. نباید از دستم عصبانی بشی. من فقط حقایق رو میگم. اصلا یادت میاد تا حالا یه دفعه محکومت کرده باشم؟ تا حالا بروت آوردم که چی کاره بودی؟ با چه روی این حرفا رو میزنی؟ همین دیروز علیه من شهادت دروغ دادی و افرا از دستم گرفتی. بچه ای رو که چند روزه باهاش آشنا شدی بیشتر از من دوست داری. خب حسودیم شد. یعنی به این بچه کوچیک حسودیت شد؟ حتی یه روزم به خوبی با هم رفتار نکردی. دروغه؟ دیگه بس کن سونا، اصلا حوصلتو ندارم. من هنوزم حاضرم برم بگم اشتباه کردم. هیچی عوض نشده. اگه بذاری منم تو نونوایی کار کنم هر کاری از دستم بر بیاد انجام میدم. فرا میخوای باشه؟ فردا میرم میگم اشتباه کردم. باشه، حالا که میخوای تو نونوایی کار کنی برو از فردا شروع کن. ولی من دیگه اون آدم سابق نیستم ها. اونطوری که من میخوام باید کار کنی، نه هر طوری که خودت دلت بخواد. با اولین اشتباه میندازمت بیرون. گفته باشم؟ خب دخترمون پس چرا نیومد؟ نمیدونم چرا دیر کرده، باید تا حالا میومد. من خیلی وقت اینجام، باید برگردم دادسرا. خب بعداً قرار میذاریم یه راه حل براش پیدا کنیم. باید ببخشی خیلی وقتتو گرفته. این چه حرفیه دخترمو. راستی به عمو جان سلام منو برسون. سر فرصت میرم اداره پلیس میبینم. باشه حتما. بذار کارت ویزیتمو بدم. چرا نیومدی مراد؟ بله نیومدم. میشه دلیلشو به هم بگی؟ خب داشتی با دوستت صحبت میکردی، نخواستم مزاحم شی. کدوم دوستم؟ با همون آقایی که جلوی بیمارستان حرف میزدی. پسرمو طارق. اون یه وکیله. خودم گفته بودم بیاد درباره افه صحبت کنیم. یه نون لطفاً. درکت نمی کنم. اصلا درکت نمی کنم. ممنون. مروه صبر کن.
مروه به خاطر افه گوش کن. 1 دقیقه. این به افه چه ارتباطی داره؟ دنبال من نیا. ببین میدونم کار احمقانه کردم، ولی آخه من از کجا میدونستم؟ فرض کنیم اونطوری که تو برداشت کردی بوده، باید اینطوری با من رفتار کنی؟ حق با توه. بابت رفتار بدم معذرت میخوام. خب حالا بگو چی میخوای؟ تنها چیزی که میخوام اینه که کمک کنی افه برگرده. مجبور نیستی دیگه با من حرف بزنی، ولی باید به افه کمک کنی. این شماره طارقه. جریانو براش گفتم. گفت یه تبصره‌ای در این مورد هست، میشه از اون طریق وارد عمل شد. زود برو پیششو درخواستتو بهش بده. پسرموش بود. بفرمایید. گفتید مسئله خیلی مهمیه؟ اگه اجازه بدین عرضی داشتم قربان. چه رابطه‌ایه؟ در رابطه با مرادیان نیز و دخترتون. گوش کن، اگه یه دفعه دیگه مزاحم دخترم بشه اون وقت من میدونم و تو. جناب کمیسر ببینید، من دارم تلاش میکنم انسان خوبی بشم، چه شما باورتون بشه چه نشه. به تلاشم هم ادامه میدم و با امید خداوند موفقم خواهم شد. گفته بودم نباید نزدیک دخترم بشی. حتی زن سابقت هم میخواد به دخترم کمک کنه. ببین چی دارم بهت میگم، اگه یه بار دیگه دوره بر اون ببینمت کاری میکنم تا پشیمون بشی که از زندان اومدی بیرون. برا سونا باز کار خودتو کردی. سرم پلیس واسه چی اومده؟ سونا چیکار کرده؟ مسئله دیگه یه مادر نمیخواد خودتو ناراحت کنی. کار اون جادوگر بدجنسه. خدایا شما ناراحت نشو، فقط برام دعا کن. پسرم نامه هایی رو که خواستی برات آوردم. اینا هاش. ممنون مادر جون. مراد افه چی شد؟ فردا باید با هم بریم دایره خدمات عمومی. میریم رسما درخواست بدیم که میخوایم خانواده افه باشیم. وکیلم همراهمون میاد. از میبینمت. خدا به همراه. الو طارق، منم پسرم اما آسم. گوش کن چی میگم. اومدم یه چیزی بهت بگم. نمیخوام گوش کنم. تا بلای سرت نیاوردم برو. هر کاری میخوای بکن، ولی اول حرفامو گوش کن. برو راحتم بذار. رئیس کسی جایی نره. یعنی چی؟ چی شده؟ یعنی چی شده؟ چی شده؟ هیچ کس از اینجا نمیره. یکی حقوق کارگرا رو دزدیده. برو پلیس خبر کن. کار تعطیله، همه کار تعطیل کنم. بابا الان متوجه میشین. رئیس چی شده؟ حقوقا رو دزدیدن، پلیس خبر کردن. دست بزاره دزدیدن، پلیس خبر کردن. ای بابا کی دزدیده؟ خب معلومه کاری کیه. گفتم هر کی از راه میاد نباید استخدام بشه. نتیجهش همینه دیگه. ای بابا یعنی چی؟ سابقه داره. چی شده رجب؟ کجا میخوای بری؟ به تو چه؟ فکر میکنی ما نمیدونی؟ ببینم تو چی رو میدونی؟ باید موقع گناه کردن فکر بعدش هم میکردی. حالا بگو پولا کجاست؟ اما تو فکر میکنی من گناهکارم؟ آره؟ خیلی خوب. بیاین ببینین هر چی هست مال شما. اینهاش
حالا که میخواین نشونتون میدم. خیلی خوب. اینم مال شما. اینم لازم ندارم. بگیرین. کار اون نیست. حاضرم برای ثابت کردنش شرف، آبرو، حتی جونمو بدم. حالا که فهمیدین کار اون نیست، شما هم همین کارو بکنید. خب زود باشین. مگه شما نبودین حرف از عدالت میزنین؟ راست میگه دیگه. پس چرا همتون همین کارو نمیکنین؟ اینطور که معلومه اشتباه کردین. کجا داری میری داداش؟ ها؟ وایسا بینم کجا داری میری؟ وایسا رفتا بینم وایسا گفتم وایسا. یا اینجا بگیرینش. زود باشی. تا جایی که از دستم بر بیاد به راه هم ادامه میدم تا لکه ننگی رو که باعث شدم پاک کنم و به مردم نشون بدم که راه بخشش و توبه همیشه بازه. برات یه چیزی آوردم. راستش چیزای زیادیه. اینا چیه؟ روشون نوشته شده. اینا خاطرات 9 ساله. مادر هیجان زده ای؟ نه جونم چه هیجانی، نمیخوام دیر کنیم. افرا که میبینیم ها؟ آره میبینیم. مرفه یه چیزایی راجع به خانواده سرپرست گفت. یعنی منم میتونم درخواست بدم؟ اگه مشکلی پیش اومد من درخواست میدم، یا اگه ضامن چیزی خواستن باشی پسرم. حالا بریم تو ببینیم چی میشه. بفرمایید. بفرمایید. افه پسرم. مامان منه. افه عزیز دلم اومدین دنبالم مگه نه مامان منه؟ آره پسرم، بدون تو نمیشه. قربونت برم. قبلا بچه رو به زور نگه می داشتیم. به زور نگه نداشتم، پدرش به من سپرده. هم کتکش می زدین هم رسیدگی نمی کردین. این حرفا دروغه. من همچین کاری نکردم. مادرم شاهده. بله همش یکی 2 روز بود که اومده بود خونه ما. اون مریض بود، ما هم تا متوجه شدیم فوراً بردیمش بیمارستان. یه ثانیه اجازه بدین. بفرمایین آقا طارق. البته من تازه دارم این پرونده رو میبینم. حالا شهادت شهود مشخصه. شهادت یه خانم خانه‌دار به نام سونا و یه دکتر محترم از طرفی هم گزارش پلیس. اشتباه کردن. متاسفانه پرونده محکومیت آقا مراد مانع از سرپرستی بچه میشه. امانت دادن بچه به ایشون کار درستی نیست. معلوم نیست فردا چه اتفاقی بیفته. معلومه چی داری میگی؟ اینا یه باش مزخرفه. برو.
کیفه عزیزم؟ بیا کنار، بیا کنار. برو بیرون. ای بابا گفتم برو بیرون. مراد آروم باش. رفتی سراغ پدر مربه؟ آره نه. دروغ نگو. آره رفتم. حالا که چی؟ چون صلاح تو اون دختره رو میخواستم. نه به فکر خودم هستم نه مربه. به خاطر این کارت افه اونجا موند. افه رو بهم نمیدن. افه رو به خاطر اینکه دزد سابقه داری بهت نمیدن، نه به خاطر من. بیشتر از این حرف بزن. دیگه حتی گلاسه نمیخوام ریختو ببینم. از اینجا برو زود باش. برو. خیلی خوب. حالا میبینیم کی زرنگ‌تره. هر کاری فکر میکنی درسته بکن آقا مراد. من دارم میرم اوستا ابراهیم. خسته نباشی. خدا به همراهت. رجب؟ هنوز عصبانی هستی؟ عصبانی بودم ولی دیگه نیستم. برات هر روز نامه نوشتم، هر روز همه چیو. همه چیز رو فهمیدم. اتفاقی بود که افتاده، کارش نمیشه کرد. گذشته رو رها کن، با آینده امیدوار باش. من اینجا؟ آره اینجایی. همیشه منتظر این روز بودم. همیشه فکر میکردم علاقه ما به هم دیگه یه احساس زود گذره. امیدوارم دیگه هیچ وقت از هم جدا نشیم. منم امیدوارم. همیشه همراهم بود. هیچ وقت از خودم جداش نکردم. نه سال پیش عروسیتون به خاطر من نیمه کار موند. اجازه بدین خودم به آخر برسونمش. برای چی این کارا رو میکنی؟ میترسم. به گردنم حق دارین. به خاطر بدی که در حق شما کردم باید حساب پس بدم. اگه از اون بپرسم حلالت کردم مراد. ما هم از اتفاقاتی که برامون افتاد درس لازم رو گرفتیم. هر حقی برگردنت دارم حلال میکنم. منم حلالت کردم. منو میبخشین پدر؟ شما باید منو ببخشین. این حرفو نزنین. شما خیلی به گردن ما حق دارین. پسر
الله اکبر. خدایا دست به طرف تو دراز کردن چه لطف بزرگیه. حیف که کمی دیر متوجه این مسئله شدم. خدایا کمک کن تا مشکلاتو حل کنم. قلبمو پر از نور ایمان کن. کار کن باید داشته باشم که عصیان به تو از زشترین کارها است. اون چرا که تو میخوای انجام بدم و اون چرا نمیخوای انجام ندم. کمک کن بعد از تو بکردن دیگه به گذشتم بر نگردم. مرادم حتما یه حکمتی هست که افه نمیتونه برگرده خونه. توکلت به خدا باشه پسرم. خدا رو شکر دیگه این مسئله میفهمم مادر. مراد پسرم داری چی کار میکنی؟ هیچی. داشتم فکر میکردم از کجا شروع کنم. دست درد نکنم مادر. میشه جان بریم پیش مادرتون باش. را بیا پلا نشونت میدم. زود باش دیگه. دزدی میکنی آره؟ الان نشونت میدم. الان نشونت میدم. بریم حرف نزن. ولم کن عمو جان ولم کن. با این وجب قدت دزدی میکنی. بزرگ بشی میخوای چی کار کنی؟ آخه من که کاری نکردم فقط تو سیب فرموشم. هنوزم زبونش درازه. عجب روی داره. چی شد آقا بایرام؟ جلوی چشم از میوام دزدید. چی دزدیدی؟ نشون بده. این دفعه ببخش آقا بایرام. اگه یه بار دیگه همچین کاری کرد بیا سراغ خود من. موضوع پولش نیست آقا. نه رفیق پولشو بگی. پولشو نمیخوام. پول سیبات رفیق. با این کارت بهشون رو میدی مراد. پسرم میدونستی دزدی گناهه؟ بگیرشون. اگه یه بار دیگه دزدی کنی خودت میدونی. به خاطر 2 تا دونه سیب زندگی تباه میشه. وقتی دوستات میرن مدرسه تو باید بری زندان. نباید دزدی کنی. ببین خونه ما اونجاست. هر وقت چیزی خواستی و پول نداشتی بیا سراغ خود من. باشه پسرم؟ خب حالا برو. مراد امروز یه جوری هستی چی شده؟ مادر یادت وقتی تقریبا 9 ساله بودم رفتیم پیش پسرعموت عمو یحیی؟
اون باغو میگم. آره یادمه. اتفاقی برای عمو یحیی افتاده. اول صبح چه چیزایی یادت میاد؟ یادم افتاد اولین بار کجا دزدی کردم. این دفعه کارم خیلی راحته. اصلا معلوم نیست مراد. 2 سیب کنار بقیه گناهام که چیزی نیست مادر. مطمئناً صاحباشون منو به خاطر 2 دونه سیب حلال میکنن. خسته نباشی اوستا. ممنون مراد. اوستا ابراهیم، ماشین نونوایی امروز لازمته، میشه من ببرمش؟ البته مراد، هر جا میخوای برو. ممنون اوستا ابراهیم. آقا مراد، رئیس منم یا تو؟ عجب سوالی میکنی. برای بردن ماشین از من اجازه میگیری؟ سخت نگیر اوستا ابراهیم، ما که از اولش گفتیم اینجا امانته. خداحافظ. اینجا چی کار داری؟ مراد گوش کن. نمیخوام گوش کنم. گوش کن چی میگم مراد. بابت همه چی عذر میخوام. گول شیطونو خوردم، اشتباه کردم، مغلوب کبر و غرور شدم، ترسیده بود. به من چه مربوط؟ بدون اینکه بهت بگم ازت طلاق گرفتم، با مادرت بدرفتاری کردم، حتی یه بارم نیومدم دیدنت، باعث شدم افه رو ازت بگیرن، شهادت دروغ دادم. ببینم برای چی اینا رو به من میگی سونا؟ برای اینکه توبه کردم، منم مثل تو توبه کردم. خوبه، عالیه. حالا از من چی میخوای؟ منو ببخش مراد. خب دیگه من رفتم. اگه تو حقته که بخشیده بشی، چرا من حقم نباشه؟ بیا دخترم، بیا بریم توی یه لیوان آب بخور. بیا. پدر چطور تونستی این کارو بکنی؟ حداقل میذاشتی برای گرفتن افه یه شانسی داشته باشه. اون بچه مرادو جای پدرش میدونه. آره، افه پدری داره که تو زندانه. ببینم اگه اون بفهمه دوستش با پسرش چی کار کرده، اون وقت فکر میکنی پسرشو به دولت میسپاری یا به مراد؟ اگه اینطوریه که میگین افه برای چی میخواد بره پیش مراد؟ دخترم، اون بچه تازه 6 سالشه، برای تو 25 سالته. پس بهتره مثل یه بچه 6 ساله رفتار نکنی. مگه تو کار زندگی نداری که برای این آدم با من سر کله میزنی؟ منتظر باش بگم برسوننت بیمارستان. مرخصی گرفتم. یا تو. ببخشید قربان، یه بچه از پرورشگاه باغچه لاله فرار کرده. نزدیک صبح متوجه شدم. خب کی بوده؟ اسمش چیه؟ اسمش افه چلن. میتونی بری. بله، بدین مرد خانم. آدمی که ازش دفاع میکنی بچه رو از پرورشگاه دزدیده، ولی تو به خاطر این آدم برای اولین بار با پدرت مخالفت میکنی. حالا بشین فکر کن ببین پدرت حق داره یا اون دزده. رجب، درخواست یه مجوز بازرسی از دادستانی بکنید. مراد یا نیست بچه دزدی. پسرم، تو مادر پدر نداری؟ من یه عمو مراد دارم. خب این عمو مرادت کجاست؟
مشکلی پیش اومده؟ ماشینتون خراب شده؟ موتورش ایراد داره؟ بذار من این نگاهی بندازم. شما برو استارت بزن. بزن. یه بار دیگه بزن. باید هولش بدیم بلکه راه بیفته. خلاص کن. رفیق تو باید بری بشینی تو اون ماشین. باید فرمون رو کنترل کنی، اینطوری که نمیتونیم بریم. رفیق اسمت چیه؟ مثلا که پسرتون خونه نیست؟ نه نیست. افه رو دزدیده. مراد همچین کاری نمیکنه. اون افه رو نمیدزده. ای بابا، یعنی همه فکر میکنی این آدم درستیه و فقط من اشتباه میکنم؟ اجازه بدید. بچه داخله؟ ای بابا داشت یادم میرفت کجا باید برم؟ سمت راه؟ فرد مورد نظر اینجا نیست. مثل اینکه کارتون تمام شد. حالا اجازه میدین؟ اینا چیه؟ این همه اسم نوشته شده. برای چی اینا رو نوشته؟ اینا دستبنداییه که پسرم به وجدان خودش زده. یعنی چی؟ مراد از تمامی این آدما حلالیت میخواد.
اون میخواد اشتباهاتش رو جبران کنه. بهش بگو دیگه خیلی دیر شده. رسیدی. از اینجا دیگه خودم بلدم خاله. دیگه هیچ وقت انقدر از خونه دور نشو پسرم، باشه؟ باشه. طالب پسرم باز تو راه موند. موتور ماشین ایراد پیدا کرده. اگه ببردش تعمیرگاه زود درستش میکنن. خاله جان، میدونم چی میخوای بگی. طالب من 11 سالش بود که به این مشکل دچار شد. از اون روز به بعد یک کلمه هم حرف نزد. خیلی جا بردمش ولی نتونستم براش کاری کنم. طالب، من مرادم. خدا ازتون راضی باشه. انشالله. خاله جان، من دنبال خونه عمو یحیی میگردم. از دم مسجد بپیچ به سمت راست. یکم که رفتی جلوتر بازم بپرس. دستتون درد نکنه. دست شما هم درد نکنه. خداحافظ. به سلامت. الو آقا ابراهیم، ببخشید هی زنگ میزنم، دلم شور میزنه. مراد هنوز نیومده؟ خدای من، وقتی اومد بگین زنگ بزنه. خب بگو ببینم چه عجب از این طرفا. اینجاها یه باغ سیب بزرگ بود، همونی که جلوش یه خونه خرابه بود. خب اونجا باغ کی بود؟ برای چی میپرسی؟ من به خاطر اون باغ اومدم. صاحبش کیه؟ اونجا باغ برهانه. یعنی میخوای بری پیش برهان برای گرفتن حلالیت؟ بله. خیلی خوب میگم. خونش درست کنار باغه. به سلام برسون. همون مسئله سیبه. آره شاید خیلی مهم به نظر نیاد ولی بهتره بازم برم جریانو بگم. باشه برو، هنوز خیلی کار داری پسرم. سلام عمو، خسته نباشین. علیک السلام. دنبال برهان سیزگین میگردم. یه دونه از این سنگا رو بیار ببینم. اون بزرگه. آها، حالا شد. خب چیکار داری؟ من برهانم. میخوام یه چیزی بهتون بگم. خب بگو. وقتی کوچیک بودم گاهی اوقات می اومدم اینجا. مهمون آقای یحیی، میشناسینش که؟ خب از باغچه شما البته وقتی کوچیک بودم چند تا سیب کندم. جدی؟ یعنی دزدیدی؟ بله دزدیدم. حالا اومدم ازتون حلالیت بطلبم. وقتی کوچیک بودی سیب دزدیدی، حالا هم اومدی حلالیت میخوای، درسته؟ به نظر بی اهمیت میاد ولی برای من خیلی مهمه. نه جونم، اینا مهم نیست. تو درست میگی.
مهم اینه که من حلالت نمیکنم. یعنی چرا؟ به تو چه ربطی داره؟ مگه مجبورم قبول کنم؟ ببینین من حاضرم هر کاری بگیم بکنم. جدی میگم. هر کاری بخوام انجام میدی؟ بله، اصلا به خاطر همین اینجام. خوبه. ببین من تا اینجاشو درست کردم، باید تا قد من بیاد بالا، بعدش هم باید اون روبرو رو عین همین دیوار درست کنی. حالا برو یه لیوان آب برای من بیار. اون لیوان خوب بشور، بعد پرش کن. بفرمایید. ممنون. بچه تو اینجا چی کار داری؟ امورت نیستش. افه برای چی تو پرورشگاه نیستی؟ دیگه نمیخوام برم اونجا. ببینم تو از اونجا فرار کردی؟ پلیسا همه جا دارن دنبالت میگردن. همش تقصیر توه. تقصیر تو. من عمو مرادمو میخوام. باشه بیا. یکم صبر کن عمو مرادت میاد. بیا پسر. نخوابیدی؟ ببین چشمات پف کرده. خیلی گریه کردم. عیبی نداره. بفرمایید عمو جان، دیوار تموم شد. خب پس برو. کار دیگه ای ندارین؟ چرا؟ با من بیا. این بوت‌ها رو بکن. بعدشم اینجا رو بیل بزن. شروع کن. موفق باشی. من زود برمیگردم. خوش آمدی پسرم. خیره، به نظر خیلی خسته میاد. چی شد؟ ببین چی کار میکنه. اول گفت داره باغو درست کن، حالا انتظار داره باغچه‌رم بیل بزنن. میبینی تو رو خدا همش واسه یه دونه سی. آخه این که شد کار. رضایت مردم باید به دست آورد. خستگی که چیزی نیست، تمام میشه میره. میخوای اون سیب تو دستت مثل یه توپ آتشین بشه؟ خدا نکنه کی تحمل آتیشو داره. پس اون چیزیه که قابل تحمله انجام بده. میدونی تو هر کاری حکمتی هست. یه وقت میبینی همین یه سیب پندی میشه برای نسل‌های بعد. درست میگی عمو یحیی، ولی عمو برهانم خیلی سختگیری میکنه. مگه تو
به خداوند قول ندادی که حق هیچ بنده‌ای به گردنت نباشه، دادی یا نه؟ پس تو سرت به کار خودت باشه. اگه اونم حقی رو ناحق کرده، خداونده که باید ازش حساب پس بخواد. اون خانمه کجاست عمو؟ نمیدونم، الان اینجا بود. تو مغازه است. فرار کرده اومد اینجا. خیلی ممنون که فوراً اومدین. زود باشین. بفرمایید قربان. همین الان اینجا بود. سرکار داره فرار میکنه. زود باشین. زود باشین. وایسا.